إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحیم و به نستعین. الحمد لله رب العالمین و الصلاة و السلام علی سید المرسلین سیدنا و نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. با عرض سلام و وقت بخیر خدمت همه شما بینندگان عزیز و محترم در برنامه قصص الحق. ان هذا لهو القصص الحق و ما من اله الا الله و این الله لهو العزیز الحکیم. این داستان ها حقایق تاریخی هست که برای یادآوری، برای تصحیح افکار و اندیشه ها، برای درس و عبرت گرفتن، برای پند و اندرز حاصل کردن براتون آورده شده. و در این میان باید به خوبی بدونید که در تمام عرصه های تاریخ، در تمام قرنهای متمادی که انبیاء فرستاده شدند، در تمام رسالت هایی که با انبیاء فرستاده شده، اون چه که هدف بوده و اون چه که مد نظر همه اونها بوده این بوده که و ما من اله الا الله، معبود به حقی وجود نداره مگر الله یکتا. و ما ارسلنا من رسول الا نوحی الیه انه لا اله الا انا فاعبدون. ما هیچ رسول نفرستادیم مگر اینکه بهش این نکته رو برسونیم یا وحی کنیم که نیست الهی معبودی مگر او. عبودیت الله متعال، یکتایی پروردگار متعال با تمام صفات یکتایی که داره، صفاتی که در کمال خودش در او هست و شمه ای از این صفات رو هم با کرم خودش به ما داده. ولی باید بدونیم که عزیز و حکیم هستی در واقع او هست. هرچی داریم از او داریم و حاکمیت مطلق در اختیار او هست و حکمت بالغه هم از آن او هست. اگر ما بخوایم حکمت رو به دست بیاریم باید به او متوسل بشیم و اگر عزت رو بخوایم باز هم باید به او متوسل بشیم. همه اینها در ضمن داستانهای قرآنی جزو اهدافی هست که باید ما اونها رو دنبال کنیم. یکی از شبهاتی که در ضمن طرح داستانهای قرآنی مشرکین طرح می‌کردند این بود که می‌گفتند این اساطیر الاولین است، اکتتبها علیه و هی تملی علیه بکرة و اصیلا و قالوا ان هی الا اساطیر الاولین اکتتبها و هی تملی علیه بکرة و اصیلا. این ادعا یا این نوع اتهامی که بر رسالت یا بر کتاب الهی، هدایت الهی وارد می شد، این راهی بود برای خروج از مسئولیت و برای فرار از دعوتی که در واقع بر اساس و مبانی استدلال و حجت‌های متعددی قائم بود که در ذات خودش، داستان‌های قرآنی هم در ذات خودش حجت بود. اهل کتاب وقتی که نزد پیامبر صلی الله علیه و سلم می اومدن یا به خاطر آزمایش و امتحان پیامبر صلی الله علیه و سلم سوالاتی رو طرح می‌کردن، ضمن این سوالات در ارتباط با داستان‌های پیشین بود،
در ارتباط با اصحاب کهف بود و وقتی که پیامبر صلی الله علیه و سلم جواب اونها رو با دقت کامل و با شفافیت میدادن، خودش دلیلی بر صحت قرآن بود. این ادعای مشرکانه یا ادعای مشرکین که امروز هم در خیلی از محافل گاهی به زبان میاد که این داستانها تخیل هست، واقعیت نداره یا واقعیت نداشته. قرآن کریم از دو روش به این نوع ابهام یا این نوع شبهه جواب میده. مورد اول این هست که اون چه که قرآن میاره اغلب اون چیزی هست که در ضمن متون دینی اهل کتاب وجود داشته. وقتی که اونا کتابشون رو بررسی میکردن میدیدن که عین اون مسائل و عین اون تاریخ و عین اون حوادثی که در کتاباشون اومده با تفصیل بهتر و دقت بیشتری در ضمن قرآن مشاهده میشه، در حالی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم هیچ تاریخی و هیچ سیرت نگاری نتونسته نکته‌ای رو به اثبات برسونه بر این اساس که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از منبعی از منابع علمی معرفت در ارتباط با علم و دانش گذشتگان یا کتب آسمانی قبل حاصل کرده باشند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به عنوان فردی که در یک جامعه ناخوان متولد شده بودند شناخته می شدند. به عنوان فرد امی یا فردی که قابل خواندن و نوشتن درش قابلیت وجود نداره معروف بودند. و افرادی هم که در جامعه مکه به عنوان افراد توانمند در خواندن و نوشتن شناخته می شدن افراد معدودی بودند. همه می شناختند که این افراد توان نوشتن و خواندن رو دارند. در نتیجه مخفی ماندن این موضوع که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم محمد بن عبدالله در محضر استاد یا معلم معینی خواندن و نوشتن رو آموخت یا این که توانست با تماس گرفتن به یکی از منابع علمی یا دسترسی پیدا کردن به نسخه ای از کتاب‌های گذشتگان معرفت و دانشی رو از اونها به دست بیاره، خب موضوع بسیار ساده و بسیار مکشوف بود، چیزی پوشیده ای نبود. هم جامعه کوچک بود و هم تعداد افرادی که توان خواندن نوشتن داشتن معدود و محدود بودند و هم امکانات آموزشی کاملا محدود بود، محصور بود. و شبه جزیره عرب هم مثل یه منطقه جزیره بود که از همه مناطق قابل دسترسی در واقع منقطع بود. در این میان به طور یقین ثابت شده بود که این فرد که به عنوان نبی دلایل نبوت خودش رو عرضه داره میکنه، اخبار و مطالب تاریخی که داره میاره، این مطالب تاریخی نمیتونه ساخت ذهن انسان باشه. اگر ایشون داستان سرا بود یا داستان میگفت، خب قبل از اینم باید داستانی رو میگفت. هیچ انسان داستان سرایی نیست که به طور ناخودآگاه در یک شب و یک روز به عنوان یک داستان سرا مشهور بشه. هر فردی که در داستان سرایی مهارت داره مراحل مختلفی رو طی میکنه تا به اینکه یه مرحله از رشد میرسه. فردی که ادیب هست یا شاعر هست، خب به طور طبیعی مراحل رو طی میکنه تا میشه شاعر. در یک شب و یک روز نمیتونه ادعا بکنه که بهترین و والاترین اشعار رو میتونه بگه، بلیغترین متن رو میتونه بنویسه یا به زبان بیاره. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بدون هیچ گونه پیشینه‌ای
و بدون وجود این مدارجی که انسان به طور طبیعی باید طی بکنه تا اینکه به نوعی از مهارت بتونه شهرت پیدا بکنه، پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم می‌بینیم که از ابتدا این نوع مهارت و قدرت رو ناگهان ظاهر میکنن که این مهارت و قدرت اگر منبع وحی نمی داشت به هیچ عنوان نمیتونست اتفاق بیفته. اولین آیاتی که پیامبر صلی الله علیه و سلم نازل میشه میگه اقرأ بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق خلق الانسان من علق. اگر این تعبیر قرآنی رو ما که خلقت و داستان آفرینش انسان رو ما بررسی کنیم که انشاءالله مستقلا بهش خواهیم پرداخت، در این تعبیر قرآنی که میگه خلق الانسان من علق، از علق آفرید انسان رو، این کلمه علق که به معنای معلق بودن هست، نکته معلق هست، این تعبیر قرآنی رو امروز فقط میتونه علم و دانش معاصر به درستی درک کنه که این تعبیر چقدر دقیق هست در اولین مرحله‌ای که خلقت و آفرینش به سمت و سوی یک انسان یا انسان شدن داره سوق پیدا میکنه. نطفه به سمت یک موجود زنده‌ای که به عنوان انسان ما اون رو میشناسیم داره رشد میکنه. این تعبیر دقیق و این تعبیر قرآنی علمی از زبان یک انسان ناخوان و انسانی که هیچ منبع علمی نداره، اونم در 14 قرن قبل، نمیتونه غیر از منبع علم و دانش الهی یا خالقی باشه که در واقع از کنه هر خلقی و هر موجودی مطلع هست. در نتیجه اولین دلیل و حجتی که قرآن کریم برای نفی شبهه مشرکین مطرح میکنه در ارتباط با اینکه این داستان ها اساطیر الاولین هست، میگه که بل نزله روح القدس، اینطوری نیست، اینو نازل کرده روح القدس بر قلب تو، منبع اون وحی الهی هست. یعلم غیب السماوات والارض، از جانب منبعی هست که غیب آسمان ها و زمین رو میدونه. تاریخ گذشتگان صحنه های مختلفی که در ضمن داستان های قرآنی میاد با این وضاحت و با این نوع بلاغتی که داره، آیا مگه میشه اینها رو ما به طور ساختگی و ساخته فکر و ذهن یک انسانی که هیچ گونه منبع علمی نداره و هیچ گونه پیشینه‌ای در ادبیات و داستان سرایی نداره بدونیم؟ طبیعی هست که به جز وحی الهی نمیتونه چیز دیگری باشه. نکته دومی که باز هم قرآن در رد این شبهه مطرح میکنه این هست که میگه خب اگر اینا داستان هست، خب شما هم بیارید. ان کنتم فی شک مما نزلنا علی عبدنا فأتوا بسورة من مثله، مثل این یک سوره بیارید. سوره قرآنی که سوره ها سوره کهف هست، یکی از این سوره ها سوره یوسف هست. داستان حضرت یوسف از ابتدا تا انتهای سوره یوسف یک داستان شامل و جامعی هست. خب شما هم اگر واقعا ادعا دارید که این کتاب اساطیر هست، یعنی ساخته ذهن انسان هست، در تخیل امتها ساخته شده هست، خب مثل این داستان رو بیارید تا به همین صورت، با همین بلاغت، با این فصاحت و با این صحت و علمی، سبک علمی، حقیقتی رو بتونه در بر داشته باشه، روایت بکنه. ولی عاجز میشن. مخاطبین اولیه این قرآن نه تنها نمیتونن بر رد این استدلال قرآنی چیزی رو بیارند، بلکه ناچار متوسل میشن به تهمت بعدی که میگن ساحر هست و جادوگر هست. چون یک اتهام نتونه مؤثر باشه، تهمت بعدی رو در واقع ناچارم باید
طرح کنند. بر این اساس قرآن کریم در رد این ادعا که میگه این اساطیر الاولین هست، هم از ذات داستانها استدلال میکنه بر صحت اون، بر حقیقت مصدر این داستانها، و هم بر شخصیت یا هویت نبی خاتم استدلال میکنه که این نبی هیچ منبعی از منابع علمی، هیچ ابزاری از ابزارهای کسب و دانش رو نداشت تا اینکه بتونه معرفتی رو در ارتباط با تاریخ گذشتگان به دست بیاره، یا اینکه از جایی نقل بکنه، یا بتونه به همین صورت آموزش بگیره و با ذهن و فکر خودش چیزی رو بسازه. در نتیجه هم شخصیت نبی دلیل و حجت هست بر صحت منبع این قرآن و داستانهای قرآنی، و هم خود متن داستانها و خود سبک داستانها و خود محتوای این داستانها دلیل بر این هست که این داستانها به جز منبع وحی الهی و جز منبع علیم و حکیمی که خالق هستی هست، هیچ منبع دیگری نمیتونه فرستنده این کتاب و ابلاغ کننده این داستان ها باشه. در ضمن اون چیزی که ما به عنوان تفسیرهای امروزی در ارتباط با داستانهای قرآنی مشاهده میکنیم این هست که خیلی ها داستانهای قرآن رو به طور رمز تعبیر میکنند، یا میخوان به طور رمزی، همونطوری که ادبیات رو به طور رمزی تعبیر میکنن، اینها رو هم در قالب رمز بدونن و هر تفسیری که در تخیل و ذهن انسان میاد رو برش وارد کنند. قرآن کریم از اونجایی که کتاب خیال و خیال پردازی و ادبیات داستانی نیست که ما فکر کنیم که اون چه که به صورتهای مختلف غیبی آورده شده میتونه رمزی باشه، همیشه اون چه که اومده رو ما به عنوان غیب تلقی میکنیم و از اونجایی که غیب هست به او ایمان داریم به عنوان حقایقی که در جهان وجود داشته و به وقوع پیوسته و به وقوع خواهد پیوست. از الله متعال میخوایم که ما ایمان صحیح بالغیب رو عطا بکنه تا این داستانها رو هم به درستی ایمان بهشون بیاریم و به درستی ازش درس و پند اندرز لازم رو اخذ کنیم. تا برنامه دیگه، الله یار و نگهدارتون باد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.